الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران، پدران و مادران و خواهران عزیز، الله مهربان همه شما را در پناه رحمت و عصمتش نگهبان باشد و خدای مهربان تمنیات و مقصودها و مرامهای شما را با فضل و کرمش حاصل بگرداند. و از الله مهربان خواهان او هستم که خداوند گذشتگان شما را رحمت و مغفرت کند، بیماری هاتون خدای مهربان شفای کامل دهد و به دردهای شما را الله مهربان همچنان صحت و سلامت نگه بدارد و الله مهربان مشکلات هایی که سراسر عالم فرا گرفته است خداوند از بالای جمله بندگانت دور بگردان و خدای مهربان همه ما را از غضبت، از مشکلات ها همیشه نگهبان باش. خدایا تو توانایی، تو قادری، برای همه ما بندگانت توفیق عطا کن، محبت و اخلاص هامون به سوی دینت زیاد بگردان. البته بسیار رفتارهای زیش داریم، گفتارهای زیش داریم، خصلت‌های بی‌نهایت پست و بد داریم. خدایا با فضل کرمت از این خصلت‌های رذیله، از این رفتارهای رذیله خدایا ما را نجات ببخش. خدای مهربان ما را از زمره مسلمان‌های بگردان که چگونه ای که حبیب تو محمد صلی الله علیه و سلم فرمود بهترین مسلمان نفری هست که از دست و زبانش کسی آزار نمی‌یابد. خدای ما را از زمره همان مسلمان ها بگردان. خدایا بدبینی را، خدایا بد گفتن، خدایا نیت های بد را از قلب های ما دور بگردان. خدایا الفت را، مهربانی را، احترام را برای انجام دادن ما در بین یکدیگر توفیقش را خدایا نصیب ما بگردان. الله مهربان به آن چیزی که الحال میشنویم توفیق پایبند شدنش را نصیب ما بگردان. خدایا این ملک تاجیکستان ما را باز هم آباد، باز هم زیبا بگردان. الله مهربان در این ملک ما، در این سرزمین ما بندگانی هستند که برای پیشرفت این ملک، برای آبادی این سرزمین سعی میکنند، تلاش دارند، زحمت میکشند، مهنت میکنند. خدایا در پناه رحمت و عصمتت این گونه بندگانت را نگه بدار. خدای مهربان این ملک ما را، این سرزمین ما را از جمیع آفتها، از جمیع چشم آدمای بدخواه خدایا حفظ بفرما. الله مهربان از همه خیلی و خیلی نعمت بلندی که ایمان است، باوری به ذات تو هست، بندگی تو هست، خدایا هم در زمانی حیات بودن مان پایبند این بگردان و وقتی که این دنیا را هم که پدرود میگیم خدایا با این عقیده سالم، با این عقیده درست دنیا را پدرود گفتنش هم نصیب ما بگردان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمین یا رب العالمین. برادران و خواهران عزیز،
الحال در پیش من سوال های ایستاده است، منتظر جوابن که چگونه که من پیشترم برای شما گوشزد کرده بودم که این کانال گویم یا شبکه گویم به نام نور تیوی که ما با اینها دائم سوال و جواب، زحمت ها و مهنت هایی که اینها دارن و از ما وقت هایی را که جدا میکنن به اینها مراجعت کنین. انشاءالله من برای شما خدا خواهد وقت جدا میکنم و سوال هاتون جواب میگردانم. پیش از این سوال ها را خواندن برادران و خواهران عزیز، الله رحمت کند حضرت مولوی رومی را، میگو جانور فربه شود لیک از علف، آدمی فربه زیعیز است و شرف. آدمی فربه شود از راه گوش، آدمی فربه شود، جانور فربه شود از حلق نوش. یعنی البته انسان از راه گوش مراد فربه شدن، این وزن انسان زیاد شدن نیست. فربه شدن به معنای چقدر در تو معرفت، فهمیش، درک، اخلاق، رفتار همه بهبود می شود، دیگرگون می شود. همه اینها میگه از شنیدن می شود. زین لحاظ از این شنیدن ها خداتونه در کنار نمانین و همیشه دعا کنین که خدای مهربان این گونه امکانیت ها را برای ما و شما دست دهد و ما با شما صحبت های داشته باشیم و شما از اینها هم گوش کنین و شما هم سبب میشین که وقتی که ما چیزی بیان میکنیم چگونه که شما هم ثواب میگیرین، ما هم برادر عزیز شما سبب میشوین و ما هم از این ثواب ها برخوردار میشیم. خدا همه شما را باز توفیقاتون زیاد گرداند. میاییم برادران عزیز و گوش میکنین سوال هایی که برای ما ارسال کردن. بابای حاجی، من عائله دارم، یعنی مقصد زن دارم. در حیاتم یک بار زنا کردم. 6 ماه پیش سخت پشیمانم از این کار کردم. من با زنم از نو نکاح کنم یا نکنم؟ برادران عزیز و گرامی، خدای مهربان صف آن نفرهایی را که زنا کردند، شراب نوشی کردند، حق مردم خوردند، در حق مردم ظلم کردند یا دیگر رفتارهای ناخوبی را که انجام دادند، امروز از این کردارهای خود وقتی پشیمان می شوند، برادران عزیز برای شما این ساعت مبارک باشد. با بزرگی خدای مهربان قسم که این یک نعمتی بود که خدا برای شما داد و الا انسان‌هایی هستند که با همین زنا، با همین شراب، با همین ظلم، با همین حق خوردن دنیا را پدرود میگویند و میروند و بار هم پشیمان میشوند. زی لحاظ این یک عطیه خداوندی است، این یک داد خداوندی است که تو به سر این مقصد آمدی که این کار من کاری نادرسته است، این کار من کاری زیشته است. الله من، خالق من از این کار من البته قهر دارد، غضب دارد، ناراحت است. شاید روز از پشت این خصلت و رفتار بدم به یگان آفت و بلای مبتلا شوم. از این لحاظ وقتی تو از این راه میگردی، برای تو بار دیگر من مبارک میگم که انشاءالله این پشیمانی تو، پیامبر نازنین گفتند انسان وقتی از کردار بدش پشیمان شود، گناهاش در پیش خدای مهربان مغفرت می شود. از این لحاظ بسیار کاری زیبا کردی دادر عزیز، کاری خوب را انجام دادی. از این لحاظ ولی شما در حالتی که زنا میکنین، این سخن همون
جناب امام قرطبی بود. اینا در پیش من قرآنم هست که سوره مبارکه نور در آیت 2 از زانی لا ینکح الا زانیتن، در زیر همین آیت قرآن جناب امام قرطبی که تفسیرش با گویم که هم از تفسیر استدلال و استنباط مسئله میکند و در زیر همین آیت قرآن گفته بود که کسانی که دست به زنا زنند اینها باید که نکاحهاشون از سر کنند. ولی عقیده اهل سنت برادران عزیز این یک اجتهاد جناب امام قرطبی بود، ولی فتوا گویم یا گویم مقصد یعنی با این فتوا نیست، بلکه برادران عزیز و گرامی ما حق ملامت کردن جناب امام قرطبی را هم نداریم، زیرا اینها مجتهدهای هستند که اجتهاد میکنند، مقصدشان ثواب گرفتن است. البته مجتهد اگر مقصد در فتواش درست اجتهاد کند دو ثواب میگیرد، اگر حتی در اجتهادش سهو هم کند خطا هم کند یک ثواب میگیرد. و این خاطر خدا رحمتشون کند، اینها به خاطر بهبودی و به خاطر ثواب این سخنها را در تفسیرهاشون آوردند. لیکن فتوا برادران عزیز بر همین است که کسی زنا میکند یا کسی شراب نوشی میکند یا کسی حق مردم میخورد یا کسی پاره میخورد، ولی باز در برابر این کارها را حلال میشمارد. میگد هر کسی که میگد گفتن میگیرد این یک سفسطه است، مقصد نعوذ بالله، یا این یک چیز بیهوده است، من تا وقتی هستم این کار ما میکنم. انای انسان برادرای عزیز با این سخنش که بر علیه آیت قرآن و حدیث پیامبر که مقابل هست، این حالت این آدم از دین خارج می شود. از دین که خارج شد، البته ضربه اولین هم بر همین ایمانش هم که باشد بر نکاحش هم هست. باید اینا از سر اینا تجدید ایمان کنند و تجدید نکاح کنند. از این لحاظ لیکن آدمی که زنا کرد و ولی این زنا را حرام دانست یا این پشیمان شد، برادران عزیز باز همون سخن اولمان که خوش به حالتون که شما توبه کردین و از این کار زشت دست کشیدین. الله برکتتان تید. زیرا در ناموس یک خانواده، بینین در ناموس یک خانواده، در قدر و قیمت یک خانواده چقدر شما برادرای عزیز یک سیاهی میارین، چقدر شما یک خانواده را به آبرو و شرمنده میکنین. از این لحاظ این کارها را نکنین که پیامبر نازنین الجزا من جنس العمل میگد. هر کاری را که کردی همون کار را با در راست عائله و خانواده ختم انتظار باش. تاجیکای ما میگفتن نزن در ما یک مشته، میزنن در تا دو مشته، یعنی در ما که زدی در تا میزنن. از این لحاظ برادر عزیز شما نکاح اثر نکنین. همون توبتون اگر توبه صدقم باشد انشاءالله شما پیش خدای مهربان مغفرت میشین. سوال دوم دادن نماز پیشین را 2 ساعت پیش از نماز عصر خواندن جایز است یا نه؟ شما برادران عزیز الله مهربان در قرآن میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. هر نماز به خودش وقت دارد، وقت فرض است. برای همین حال امروزها مقصد شکر خدا اینترنت ها در وقتای نماز معین میکنن. از این لحاظ شما اولی وقت هم که خوانین اینا بگذار، اگر اولی وقت نماز عصر ساعت 4 باشد، آخرش اگر ساعت 6 هم که باشد، در اولی وقت هم که یعنی اولی وقت به حساب می شود، شما اگر خوانین درست می شود. لیکن اولی وقت باشد، وقت نادر آمدن نماز نخوانین که نمازاتون درست نمی شود. شما امروز اینا را 2 ساعت و 1 ساعت ما دیگر احتیاج دیگر به حساب کردن آفتاب نداریم. امروز شکر خدای مهربان اینترنت ها هست، معین کردن وقت ها از روی اینترنت هست. شما از اونها بیابین، از روی همون نمازاتون هر جا باشین خوانین درست می شود. 3. آیا مسلمان را در قبرستان نامسلمان
گرانیدن ممکن است یا نه؟ یعنی یک آدمی مسلمان وقتی از دنیا میگذرد، ما در دنیا هم مسلمان داریم هم نامسلمان داریم. قبرستان آدمای نامسلمان یعنی آدمایی که پیرو قرآنن، آدمانی که پیرو غیر قرآنن، یعنی با دیگر کتاب‌های خدا پیروی دارن، یا اینکه تماما پیروی نمیکنن. مسلمان همراه اونها در یک قبر گرانیدن برادر عزیز اجازت نیست. شما البته در این کار هر کسی که اگر اقدام کند گناهگار می شود. سوال دیگر، آدمی نازکش یا سیگارت کش امام شده می تواند؟ نه، نمی شود. هر کسی که اگر نازکش باشد یا سیگارت کش باشد برادرای عزیز، اینها همراهشون حتی ملائکه ها نیست. حتی ملائکه ها از بوی ناز، از بوی سیگار همیشه کناره می روند. و امام برادرای عزیز باید کسی باشد که مردم از این کارها باز دارد. مردم امام دیدن پس باید عبرت بگیرد، بیند که امام راستگوست، بیند که امام غیبت نمی کند، بیند که امام مقصد آدمی سخت زبان و درشت زبان نیست، می بیند که امام بسیار آدمی صالح است، می بیند امام بسیار خصلت‌های زیبا دارد. از امام انسان باید که آموزد. تصور کن برادری عزیز، تو در پیش قومت خلطه ناس میبراری، در بین مردم ناس میکشی یا در بین مردم سیگارت میکشی. برادری عزیز و گرامی، این گونه امام ها را شریعت مذمت میکنه. برای همین در شریعت برادر عزیز این گونه امام ها را اگر شما دانید که همین کار در پایبند است، از پشتشان نماز نخوانید که شما علاقه در قلبتون در نسبتشان شبهه دارید. با شبهه از پشت یک کس نماز خواندن نمازاتون را درست نمیکنه. خب سوال دیگر، بابای حاجی پیشاب را داشته نشود با تیمم نماز خواندن جایز است؟ البته کسایی که برادرای عزیز پیشاب یعنی به معنایی که سلسل باول میگن یا سلسل باد میگن، آدمی است که دائم پیشابش میچکه یا دائم بادش میبراید یا دائم مقصد یگان زخم دارد که زرداب یا خونش جاریه. این خیل آدم ها همون موضوع ها را برادرای عزیز با لطه های مخصوص میپشانین تا در لباساتون اثر نکند. برای هر یک نماز شما میتونید که اگر به شرط آب ضررتان نکند تیمم میکنید، و الا اگر آب ضررتان کند بعد تیمم میکنید. اگر آب ضرر نکند شما با همون چکیدن پیشاب یا برآمدن باد یا برآمدن خون شما طهارت کنید و نمازاتون خواندن گیرید. اگرچه در دوام نماز هم که برآمدن گیرد این را وضوی معذور میگن، یعنی وضویی که طهارتی که عذرناک است. برای شما اجازت نمازاتون درست میشود، فقط برای هر یک نماز طهارتی نو کنید. لیکن آب زیانتون کند، آب ضرر داشته باشد یا آب خنکی هست که سبب بیماری تون میشود، اینجا دا میتونید که تیمم کنید، نمازاتون با تیمم ادا کنید. دیگر سوالی که آمده است، بابای حاجی در مهاجرت نماز را همش را خوانیم یا مثل در سفر تنها 2 رکعت؟ اگر مهاجرت برادرای عزیز عبارت از نیت شما است، اگر نیتون هر جا که تا 15 روز باشد شما میتونید که نمازهای 4 رکعته را یعنی 4 رکعته فرض 2 رکعت خوانید. 3 رکعت ویتری واجب یا 3 رکعت نماز شام مثل خودش میسته. ولی اگر نیتاتون از 15 روز زیاد باشد، در این حالت شما برادرای عزیز مسافر حساب نمیخورین. شما در راه نمازها را قصر میخوانین، یعنی کوتاه میکنین، 4 رکعته را 2 رکعت میکنین. اون مقصد وطن یا همون موضعی که شما برای خودتان انتخاب میکنین رسیدین، شما پره میخوانین. دیگر شما 2 رکعته خوانده نمیتونین اگر نیت شما 15 روز زیاد ایستادن باشد. سوال دیگر، نماز و قرآن خوانی که زنا میکند
عبادتاش قبول هست یا نه قبول نیست. برادران عزیز و خواهران عزیز، هر کسی که نماز خوانه، قرآن خوانه، ولی بشه در بین باز همون زیناش کردیسته، این نماز و این قرآن برای او یگان منفعت، یگان فایده نمی بخشد. نماز و روزه این آدم، ولی در رمضان هم سوال شد که حتی روزه داره، شب دست به زنا میزنه. حالا که قرآن چی میگه؟ قرآن میگه که این الصلاة تنها عن الفحشاء و المنکر. نماز عبادتی است که شما از کارهای بد باز می‌دارد، از کارهای نادرست منع میکند. نفر پیش پیامبر گرامی آمد، گفت حضرت قرآن میگه که نماز آدم از کارهای ناروا و نادرست حرام منع میکند. اوی برادرای ما غیبت میکنن، برادرای ما دروغ میگن، برادرای ما زنهای مثال نامحرم با بسیار چشم شهوت نگاه میکنن. نمازهای اینا چی میشود؟ پیامبر چی جواب گفت؟ گفت که نماز اینها از برای خدا نیست. یعنی نمازی که از برای خدا نباشد، همین خصلت‌ها، همین رفتارهای بد از وجود شما برادر عزیز دور نمیشود. و این خاطر یعنی تو ببین، تا بیگاه کارت ثواب بود، وقتی دست به زنا زدی الکی همه ثوابی تو را میخره نابود میکنن. یعنی در نامه اعمال تو دیگر بغیر زنا ای ثواب هیچی نیست. از این لحاظ نمازهای شما، عبادتهای شما در نزد خداوند نه اجر دارد نه قبولیت دارد، زیرا که از زمره آن نمازی نیست که شما را از کارهای بد منع کند. خب دیگر سوال آمده است، مرد زنا میکند، عرق مینوشد، هر روز جنگ میکند، انا صبر زنک تمام میشود، با او جنگ کند، آیا نمازش جایز است یا نه؟ خواهرای عزیز، شما اگر شوهراتان مردهای زناکار باشن، عرق نوش باشن، مردهایی باشن که همیشه شما را توهین کنند، تحقیر کنند، شما را حقارت کنند، شما را ناراحت کنند، شما با اینها میتوانید که جنگ کنید. یعنی با اینها میتوانید که شما در برابری مثال آنچه که اونها شما را توهین میکند، شما با اونها جواب بگردانید. یعنی شما اینجا در معنای او را ندارد که وای هر کاری را که میکند تو در برابرش هیچ حقی نداری. نه، این شریعت خواهرها و برادرها عزیز این گونه نیست. برای شما میتوانید که در برای عوض کردن اخلاقمو، برای مقصد تغییر دادن فعلمو میتونید که قهرم کنی، میتونید که مقصد با او گپ هم نزنی، میتونید که حتی کارهاش هم انجام ندی. جوابش میگوی که وقتی که از همین خصلت‌ها بیرون شدی، من مقصد در تو همچون زن انشاءالله خدمت بکنم. این است برادر عزیز حکم شریعت. دیگر سوال، برای آزخ مزار رفته این گناه هست یا نه؟ یعنی آزخ شما میدانید برای یک گوشتک زیادی در بالای دستهای ما و شما یا چهره هامان یا هر یک عضو انسان در این آزخ شدنش ممکنه. مردم ما ای وقتش بعد یک از روی نادانی و نافهمی عادت داشتن که بعد همو قبرستان ها میرفتن و خاک همو را یا اینکه گویم یگان نوده درختی همو را بالای همو را میمالیدن و به همو گویم شفا گویا میافتن. این کار برادرای عزیز و خواهرای عزیز بسیار کاری نادرستی هست. این از زمره همو خرافات است. هیچگاه مزار گویم یا قبرستان گویم یا شخصی که در زیر خاک است، اونها این قدرت ندارن که برای بیماری ما و شما اونها شفا ببخشند. برادران عزیز و گرامی، این ساعتی آمده است، عصری آمده است که دیگه از این کارها ما و شما دست بکشیم. این کارها شما روین، شما قبرستان روین. قبرستان به خاطر چی میریم؟ به خاطر قبرها را که میبینیم. ولی ببین، میبینی انسان قبرها را میگه به یادش مردنش میآید، به یادش این میاد که روز از روزا من هم همسایم اینها میشوم، اینها هم مقصد از من هیچ کمی نداشتن. یا قبرستان رفتن به خاطر ده حق برادر دعا کردن.
با این مقصد شما روین، یکی به مقصدی که من روامو از داخل این قبر کمک طلب کنم، گردی این طواف کنم، از این مقصد من شفا طلب کنم، این کارهاتان شرکی با خدا هست. این کار هیچگاه نکنین. در هر قدمش شما در پیشگاه خداوند جوابگر هستین و این کار شما هم ثوابهاتون همش از بین میبرد. برادرها و خواهرایی که در این کار مبتلا هستین هیچ وقت این کار نکنین که گناهگار میشین. باور کن من نمیدانم یا اینکه اینقدر عصر پیشرفت شدگی است، اینقدر الحمدلله گفت و شنیده های زیاد است، اینقدر طب ما پیشرفت کردگی است. نخواه شما با مثال دکتر مراجعت نکنین، شما مقصد میرین به همین کارها دست میزنین و یک کم ترک همین خدا عقلتان داده، عقل کار فرمونه. او روز در اینترنت خواندم تا حاضر ما که از آن برآمدهای اول میگفتم پیش همین جادوگرها و فالبین ها نروین. میبینیم مثال خواهرای ما را، زنهای ما را در پیش همونا دراز کشیدگی، دستی اونها در داخل مقصد همون گویم ایزار و کرته اینها در آوردگی. چه بدبختی های را اونها انجام میتین. این قدر مقصد فهمیش ها و داروها نمیدانند که تو فرزنددار میشه یا نمیشه. اولا که همه فرزند جانب الله های، در دست هیچ کس هیچ چیزی نیست، لیکن برای معین کردن خونی تر میسنجن، از دیگر مثال موضوع های تو میسنجن که تو کودکدار میشوی یا نمیشوی. نخواه پیش هم خیلی بدبخت ها رفته و خدا تو شرمنده کنی. همین عجیب است یک کاره. امروز مردم من برای مثال فلانی دردم روغنی خرس میخورم، من برای مثال فلانی دردم میگن یک سگ اگر کوچیکه کشته و گوشت بخوری تو شفا میابی. امروز الحمدلله دیگه به اینا احتیاج نداریم. ما فقط مراجعت در الله کنین، مراجعت در طبیبهای امروزه ممکنه. اینش هم از زمره همون هیچگاه به این چیزا اعتقاد نکنین. روین در حقشان دعا کنین که خداوند مغفرتشون کند. دیگر سوال، در حالت قرضدار بودن خیر یا معرکه کردن قبول است یا نه؟ قبول نیست. هر کسی قرضدار است، خواهرها و برادر عزیز، شریعت میگه حتی حقی روغنی خوردن ندارد. تا زمانی که قرضی نفر را اگر پرداخت نکنی، یعنی تو حق نداری که در خانت حتی یک خوراکی که از روغن تیار می شود او را استعمال کنی. ببینید چقدر یعنی پرداخت قرض چقدر مهم است. ولی امروز متاسفانه از روی همین بی توفیقی همان، از روی بی پروایی همان، حتی قرضدار از پولدار دیده کتگیش زیاد است. با پول قرض باور کنین به تمام کت و کود رسیده است. بعد از زمان میبینی که یا خودکشی کرد، بعد از زمان میبینی که یا که مقصد که گریزه شد یا مقصد بردن زندانیش کردن. بعد میفهمند که این همه از پول مثال مردم بوده است. برای همین آدم قرضدار هیچگاه حق معرکه کردن، حق مثال دستگیری کردن دیگر کس ندارد. فقط بزیمش همین است که پرداخت قرض کند. زیرا حتی در وقت مردن دیدین که در شریعت پرسین که قرضدار هست یا نه. اگر تا قرض همو پرداخت نشود، حتی شریعت بینین حکم های دارد که میگه جنازه شو نخوانین. زیرا وای در داخل قبر تا زمانی که قرضش پرداخت نشود پیش خداوند وای عذاب میکشد. یا ببین اولاداش به گردن میگیرن بعد جنازه شو میخوانن. سوال دیگر که برای مردها حورهای بهشتی است، برای زنها همسر هست یا نه؟ نه نیست. برای مردها خدای مهربان یعنی زنهایی که در دنیا داشتن اینها هم زنهاشون میشوند. با بازم این الله مهربان حورهای بهشتی یعنی با زنهای برای مردها الله تسلیم میکنه. ولی برای زنها چلی که برای زن برای مرد 70 حور یا از او زیاده الله عطا میکند، برای یک زن 70 مرد. یعنی از حورهای گویم او حورها همه اولا که
اونها گویم همچو ای جنسی زنن، هور مردک نمی شود. یعنی برای یک زن 70 مرد اگر خدا تید، این اکو جهت شرعیش کو نادرست های، یکی از جهت عقلی گیرین خواهرها مادر عزیز که زن تاب همین را دارد یا ندارد، طاقت همین را دارد یا ندارد. حال آن که در جنت آن قوه و قدرتی که مردک در دنیا دارد میدانید چندین برابر زیاد می شود که این قدر حورها قطعی مقصد مرد با اینها زندگی می شود، با اینها همخوابه می شود. اگر مردهایی می شد در جنت و قوت و قدرت اونها زیاد می شد، این یک زن حالش چی می شد؟ این معنی را ندارد خواهرای عزیز. مرا این سوال ها را پیشتر می کردند چرا مردک 4 زن ده حق داره و زنک 4 شوهر ده حق ندارد. این سوال ها را شما نکنید، این پایمال کردن حق شما نیست، این بر شما برعکس رحم ترحم است. این بسیار گویم حکمت های زیادی دارد. دیگر زنم را یک بار طلاق کردم، باز نکاح کردم. چند روز پیش در حالت غضب بودنم گفتم من با تو زندگی کنم، زندگیم حرام. آیا طلاق شد؟ 2 فرزند دارم، التماس نصیحت دید. اگر یکمش وقتی گفتی من طلاقت کردم او یک طلاق رجعی شده بود. وقتی که با دویم بار گفتی که زندگی کنم، زندگیم با تو حرام است، این طلاق باین است. یعنی علاقه اینها جمع می شوند. طلاق رجعی با طلاق باین جمع می شود، یعنی علاقه 2 طلاق است. شما می توانید که از سر نکاح کنید، زندگی کنید که احتیاط کنید که اگر یک طلاق دیگر شود اینش با در بالای 2 جمع می شود، 3 می شود. بعد این دیگر برای تو ما فتوا داده نمی توانیم. آخرین سوالی که آمده است برادران خواهران عزیز، در نکاح پدر و مادری هر 2 طرف راضی نباشند نکاح قبول هست یا نه؟ یعنی خواهرها و دادرای عزیز، ما در شریعتمون در مذهبمون علال خصوص عباره های داریم ولا یجبر ولی بالغه این ولو بکران، یعنی هیچگاه پدر و مادر حق ندارد که دختر مجبور به شوهر برارد. پدر و مادر این حق ندارد که بچه را به زور زن تید. ولی خواهرای عزیز، برادرای خیلی مهربان، شما حرکت کنین که از عقل و از دلالت پدر و مادراتان استفاده برین. وقتی شما پدر را نمیپرسین، مادر را نمیپرسین، یا حد اقل مثال آگاهشون نمیکنین که من شوهر میکنم، آگاهش نمیکنین که من زن میگیرم، وقتی اونا آگاه میشوند تو میدانی که دعای 3 نفر در پیش خدای مهربان قبول است، یکیش پدر و مادره. اگر وای دعا کند که خدایا همین فرزنده که من اینقدر زحمت کشیدم، محنت کردم، امروز که به اجازت من، به آگاه کردن من زندار شد یا شوهردار شد، خدا برکت نیاورد، تو زندگی چی میشود؟ یا تو را مقصد دیگر بگه که بچم رفتی زن گرفتی، شوهر کردی، دیگر خودت میدانی زندگی دیگر مرا سراغ نکن. این حق دارد. وای برای همین خواهرها و برادرای عزیز، پدر و مادر را راضی کنین، با پدر و مادر مصلحت کنین، با دعای نیکی اونها انشاءالله شما نکاح کنین، زندگی با برکت می‌بین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بار دیگر تاکیدتان میکنم خواهرها و برادرای عزیز، شما اگر هر سوالی که دارین، اولا بخشش که من به همه سوالهای شما جواب گفتن دهم، البته مثال تاب و طاقت در کار و وقت در کار، ولی با همین شبکه همین نور تیوی ده شما به شرطی که اگر سوالهاتون نویسین، همین بچه ها نزد من میآیند، با من انشاءالله مصلحت میکنن، من در سوالهاتون جواب میگردانم. الله همه تونه در حفظ امانش نگه دارد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.